الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز و گرامی، باز هم در خدمت شما هستیم از یکی دیگر از برنامه‌های روحانی قرآن عظیم الشأن. بینندگان گرامی، در این برنامه هم مثل برنامه‌های دیگر ان شاء الله که در موضوعی از تجوید و همچنان در موضوعی از آیاتی، تلاوت آیاتی و آموزش آیاتی از کلام الله مجید از سوره مبارکه بقره در خدمت شما خواهیم بود. بدون شک بینندگان عزیز و گرامی، این مورد را توجه داشته باشین که قرآن عظیم الشأن وسیله هدایت است و انسان نمیتواند به هدایت و به موفقیت درست دست یابد، یا اصلا نمیتواند به هدایت دست یابد تا زمانی که به قرآن عظیم الشأن عمل نکند. قرآن عظیم الشأن را الله متعال سبحانه و تعالی به عنوان کتاب هدایت بخش و کتابی که انسانها را از بدبختی ها به سوی خوشبختی ها، از تاریکی ها به سوی روشنی ها راهنمون می کند. الله متعال در اولین آیات از سوره مبارکه بقره الله می فرماید ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. قرآن عظیم الشأن هدایتی برای متقیان هست، یا هدی للمؤمنین، هدی للمسلمین، هدی للعالمین. قرآن عظیم الشأن هدایتی است برای همه اینها، برای همه عالم. قرآن عظیم الشأن کتابی است که عالمیان را، انسانها را و غیر انسانها، مکلفین را الله متعال سبحانه و تعالی به سوی خوبی ها و به سوی نیکی ها و به سوی خوبی ها و آنچه که اخلاق یک انسان سالم به آن تمایل دارد و یک انسانی که صحیح و سالم هست به آن علاقمند هست، قرآن عظیم الشأن به سوی آن انسان را دعوت می کند. قرآن عظیم الشأن قلبهای مریض را شفا می دهد. وقتی قلب انسان مریض، انسانی که قلبش آلوده با معصیت پروردگار هست، قلبش آلوده با بدیها و زشتی هاست، قلبش مبتلا به رذائل اخلاقی است، وقتی قرآن عظیم الشأن در اینجا جا گرفت، وقتی قرآن عظیم الشأن در این قلب جا گرفت و صاحب این قلب خواست که قرآن در اونجا باشد، این قلب خالی از رذائل اخلاقی می شود. این قلب خالی از معصیت و نافرمانی پروردگار سبحانه و تعالی می شود. پس بیایین از آنجایی که قرآن عظیم الشأن کتاب هدایت هست، از آنجایی که قلبهای ما مبتلا به امراض گوناگون شده، قرآن را در آنجا جا بدهیم تا این که قرآن عظیم الشأن این قلبهای ما را از سوی بدی ها هدایت کند به سوی خوبی ها. و در این شک نکنید، الله سبحانه و تعالی خودش گفته که قرآن عظیم الشأن هدایت است و قرآن عظیم الشأن شفاست برای قلبهای مریض و قرآن عظیم الشأن این قلبهای مریض را شفا می دهد. این مقدمه بود تا اینکه ما ارتباط ما با قرآن عظیم الشأن مستحکم شود، ارتباط قوی با قرآن عظیم الشأن برقرار کنیم. عجیب است در میان بعضی ها امروزه قرآن عظیم الشأن غریب شده، بیکس شده. قرآن عظیم الشأن با عنوان یک کتابی که در داخل خانه گذاشته بشه و 7 پوش بشه که به آن به احترامی نشه یا قرآن خنک نخوره، آن را میگذارند به طبقه بالا و روبروی آن یک تلویزیون مبتذل هم روشن هست. حتی در سال هم به قرآن مراجعه نمی شود. قرآن کریم را باید در زندگی ما باشد، نه اینکه داخل خانه خود بگذاریم تا آنکه گرد و غبار قرآن عظیم الشأن را نعوذ بالله فرا بگیرد.
و این در واقع دوری از قرآن هست. پس بیاین با قرآن نزدیکی بکنیم، قرآن را یاد بگیریم، با قرآن عمل بکنین تا ای که ان شاء الله ما از جمله افرادی باشیم که قلب ما و جسم ما توسط قرآن عظیم الشان رشد و نمو بکنه و قلب ما و جسم ما از امراض ظاهری و باطنی شفایاب بشه. الله متعال سبحانه و تعالی بر ما توفیق بده که همیشه با قرآن باشیم. بینندگان عزیز و گرامی، اجازه دهید که قبل از اینکه وارد درس آموزش روحانی قرآن عظیم الشان بشویم، درسی از تجوید را به خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی بیان بکنم. ما در درس‌های گذشته تعریفی از تجوید داشتیم، هدف از تجوید را بیان کردیم، اهمیت تجوید را بیان کردیم، جایگاه تجوید و منزلت تجوید را بیان کردیم و نیز در مورد حروف، تفاوت میان حروف زبان عربی و زبان فارسی را در 10 حرف خلاصه کردیم و آنها را بیان نمودیم و همچنین در مورد مخارج حروف که آنها را به 3 دسته تقسیم کردیم، گفتیم که از 3 جای مهم در واقع حروف خارج میشه که همانا حلق است و زبان هست و لب هاست. و ما از حلق شروع کردیم، گفتیم که 6 حرف با آنها حروف حلقی میگویند که از حلق خارج میشوند. یک دسته از این حروف حلقی، یعنی 2 تای آنها از اخیر حلق ادا میشه که آنها را ما در برنامه گذشته به صورت تفصیل بیان کردیم. 2 حرف دیگر از وسط حلقه که ان شاء الله در این برنامه بیان میکنیم. 2 حرف دیگر هم از ابتدای حلقه، از اول حلقه که هر کدام از اینها را ان شاء الله توضیح خواهیم داد. من از احمد جان عزیز میخوام که مانیتور نشان بدن، جزاکم الله خیر. از اینجا ان شاء الله توضیح میدهیم که واضح‌تر برای بینندگان عزیز و گرامی ان شاء الله که واضح‌تر بشه و بینندگان بتوانند استفاده بکنن. در اینجا آنچه که شما در اینجا میبینید، آنچه با رنگ آبی در اینجا هست، همان حلقه. این انتهای حلقه، این وسط حلقه، این هم اول حلقه. ما در درس گذشته توضیح دادیم که این 2 حرف، یعنی همزه و ها، این 2 حرف از انتهای حلق، یعنی از اخیر حلق ادا میشه. اخیر حلق اینجا آنچه که میبینید همان تارهای صوتی هست، از تارهای صوتی خارج میشه، با این تفاوت که همزه وقتی ادا میشه این تارهای صوتی کاملا قفل میشه، بند میشه. مثلا وقتی که ساکن باشه ما میخوانیم ت یا ی تونه، مثلا ی تونه، ت تونه. این در واقع به شکل ادا میشه که این تارهای صوتی که اینجا قرار داره، هر انسان در واقع از همان تارهای صوتی صدای انسان خارج میشه. این تارهای صوتی قفل میشه، بند میشه، ادا میشه. ت یا مثلا یا حروف دیگری که شما در اونجا ببینید و استفاده بکنید. ها در اینجا میبینید که این ها را بعضی ها میگن های نافی، فکر میکنن این از ناف ادا میشه، در حالی که ناف مخرجی از مخارج حروف نیست. جایی نیست که ناف حرف ادا بکنه یا مخرجی باشه که از آنجا حرفی خارج بشه، بلکه انتهای حلقه از همین تارهای صوتی که در حلقوم هر انسانی هست، از همانجا اینها ادا میشه. مثلا با تفاوت این که در همزه که هست وقتی ما گفتیم که تارهای صوتی بند میشه، اما در ها تارهای صوتی بازتره و باز میشه. مثلا یا اهدنا الصراط المستقیم، مثلا وقتی که ما ادا میکنیم. به این واسطه دوباره این موضوع را مطرح کردم تا اینکه بینندگان عزیز و گرامی توجه به این نکته داشته باشند و این 2 حرف را درست ادا بکنن، هر حرف را از جایش ادا بکنن، چون مخارج اینها به هم نزدیکه. بعضی ها اینها را با هم دیگر قاطی میکنن، مخلوط میکنن با هم، فرق نمیکنه برای اونها که این همزه باشه یا ها باشه، ولی در حقیقت اینها هر دو درسته که مخرجش یک جا هست ولی تفاوت داره.
یعنی در تلفظ با همدیگر متفاوته و فرق میکنه. مثلا وقتی ما بگیم ت یا بگیم یا بگیم خیلی تفاوت داره، فرق میکنه. صدا منتشر میشه در واقع در ولی در ت صدا قید میشه، صدا بند میشه. پس در میان اینها کاملا تفاوت وجود داره، پس باید تفاوت را با آن گذاشت. اینجا این خب از درس گذشته بود که به صورت خلاصه به خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی بیان کردم. میرویم به سراغ دو حرف دیگر که عین هست و ها هست. عین و ها در واقع اینها از وسط حلق ادا میشه. وسط حلق کجای وسط حلق؟ از این زبان کوچک که در عربی به آن لسان المزمار میگن. این زبان کوچکی که اینجا میبینید از این زبان کوچک ادا میشه، عین و ها. البته در میان این هم تفاوت وجود داره. در عین که هست این زبان کوچک تا حد اخیر میره دنبال. زبان کوچک، این زبان کوچکی که میبینید میره دنبال. این زبان کوچک کاملا میره دنبال، یعنی حد اکثر میره دنبال. اما در ها که هست زبان کوچک رو به دنبال میره، رو به عقب میره، اما زیاد نه. به اون اندازه‌ای که در عین میره در ها نمیره. یک مقدار کوتاهی، یک مقدار کمی زبان کوچک رو به دنبال، رو به عقب میره. پس در این نکته توجه بکنین، یعنی تلفظ این دو حرف بسیار آسان هست، فقط نیاز به اندکی تمرکز داره که شما اندکی تمرکز بکنین که در عین کوشش میکنین که این زبان کوچک رو به عقب، به طرف عقب، به طرف دنبال تا حد امکان بره دنبال، اما در ها اندکی میره دنبال. مثلا ما وقتی میگیم رب شما خودتان یعنی با خود وقتی تمرین کنید متوجه میشوید به حرفم که این زبان کوچک میره دنبال. مثلا مثلا یا مثلا رب العالمین یا مثلا میخوانین نعبد نستعین. پس ببینین شما میان همزه، میان ها و عین چقدر تفاوت وجود داره. ولی اکثر برادرانی که با تجوید و با اینها آشنایی ندارن، هم برادران و هم خواهران گرامی ما، به خصوص خواهران در قسمت عین اندک ضعیفتر ادا میکنن و برادران ما هم همچنین. پس مواظب این نکته باشین که هر کدام از جایش ادا بکنین. یعنی تفاوت میان مثلا کسی بگه رب العالمین مثلا همزه بگه، یا بگه رب العالمین، یا بگه رب الحالمین، یا بگه رب العالمین، با هم خیلی متفاوته، فرق میکنه. پس هر کدام باید از جایش ادا بشه. رب العالمین، عالمین. گفتین که در عین زبان کوچک تا حدی که اخیر هست میره، این زبان کوچک رو به دنبال میره، رو به عقب میره. و در ها مثلا میخوانین رحمان الرحیم، نمیگن رحیم یا رحیم یا رحیم. رحیم زبان کوچک اندکی به سر فشار میارین، رو به عقب رو میفرستین، اندکی رو به عقب میفرستین و ها بسیار راحت تلفظ میشه. خیلی هم یعنی راحت و آسان هست، فقط نیاز به اندکی تمرکز داره. پس بینندگان عزیز و گرامی، درس امروز ما دو حرفی است که از وسط حلق و از این زبان کوچک ادا میشه، با تفاوت این که عین در عین زبان کوچک اندکی رو به دنبال یا رو به عقب میره، و در ها زبان کوچک در عین حد اکثر رو به دنبال یا رو به عقب میره، اما در ها اندکی رو به عقب زبان کوچک منتقل میشه و رو به عقب میره.
این درس امروز ما بود که به خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی از تجوید موضوعاتی را بیان کردیم. امید است که انشاءالله بینندگان عزیز و گرامی این نکات را توجه داشته باشند. و درسی که امروز میخوانیم که از آیه 170 تا 176 سوره مبارکه بقره هست، کوشش میکنین که همین قاعده‌ای که ما خواندیم، همین دو قاعده‌ای که تا حالا هم در درس گذشته هم در درس امروز، که در درس گذشته انتهای حلقه توضیح دادیم 2 حرف و در درس امروز هم 2 حرف دیگه که در وسط حلقه دامش توضیح دادیم، ان شاء الله که در لابلای درس به آن اشاره خواهیم کرد. و از بینندگان عزیز هم تقاضای ما این است که این نکات را حداقل توجه داشته باشند. اجازه بدین که یک میان برنامه ببینیم و بعدا ان شاء الله از درس روحانی قرآن کریم در خدمت شما باشیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. با شکرگزاری نعمتها دوام خواهد یافت. شما بینندگان عزیز و گرامی، در خدمت شما هستیم از ادامه برنامه روحانی قرآن عظیم الشأن. بینندگان عزیز و گرامی، در اینجا آیاتی از سوره مبارکه بقره را با هم دیگر تلاوت خواهیم کرد و ان شاء الله به نکاتی هم اشاره خواهد شد و آنچه که در قواعد تجوید یا قاعده هایی که تا حالا خواندیم و به آنها مرور نمودیم ان شاء الله اشاره خواهد شد. امید که بینندگان عزیز و گرامی بیشتر برایشان ذهن‌نشین شود. خب، درسی که امروز میخوانیم از آیه 170 تا آیه 176 می باشد ان شاء الله که این آیات را با هم دیگر تلاوت خواهیم کرد و مرور خواهیم نمود. از آیه 170 ان شاء الله با هم دیگر شروع میکنیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و اذا قیل لهم مت، این میمی که در اینجا میبینید که مضموم هست یا پیش داره با این تا وصل میشه. مت تبعو لهم تبعو. گویا این که اینجا تصور میشه و در حقیقت هم همینه که اینجا گویا 2 تا هست. لهمت یکی با میم تلفظ میشه، یکی جدا. لهمت تبعو ما اینجا میبینید این مد منفصله به اندازه 4 حرف مد میشه و این حرف طولانی میشه به اندازه 4 الف یا 4 حرکت. ما ان بعد از نون ساکن ز یا زا آمده و زا از حروف اخفا هست، بنابراین اخفا میکنیم.
انزل. این لام با لام الله، با این لام جلاله وصل میشه. الله ما انزل الله ما انزل الله ما انزل الله. قالوا بل بابا لام ساکنه. بل نت نون در اینجا با تا وصل میشه. نتبع بل نتبع ما. اینجا هم مد منفصل هست. همزه با لام وصل میشه. فی فا با یا. فا با یا خوانده میشه. الفینا ما الفینا علیه لام با یا خوانده میشه. علیه آباءنا. اینجا مد متصل هست. آباءنا 4 یا 5 حرکت در واقع طولانی میشه و از آن کمتر درست نیست. آباءنا. اینجا هم جیم که میبینید علامت وقف جائزه، اگر وقف کنین جائز هست. آباءنا. اگر اینجا وقف کردین این علامت وقف درست، این علامت مد درسته که اینجا مد منفصل صورت میگیره، اما اگر وقف کردین مد نمی کنین. مثلا بخوانین که آباءنا، باز وقف هم بکنین درست نیست. زمان ما این مد را در واقع اعتبار میدهیم یا این مد در واقع صورت میگیره که با کلمه بعد در واقع وصل بشه، یعنی در اینجا ما وقف نکنین. اگر وقف کردین این مد ساقط میشه، اما اگر وقف نکردین از اینجا گذشتیم. آباءنا اولو درسته، اینجا در صورتی که وصل بکنین این مد هست، ولی در صورتی که اینجا وقف بکنیم و جایز هم هست که وقف بکنیم، پس بناهن مد دومی ساقط میشه. او لو كان آباؤهم. ببینید اینجا چقدر متفاوت یعنی با هم دیگر. این همزه چنانچه گفتین که همزه و ها هر دوی این از انتهای حلقه میشه، اما تفاوت را ببینید. آباؤهم آباؤهم لا عین از وسط حلقه میشه و چنانچه توضیح دادیم، پس بناهن متوجه عین باشید. یعقلون شیئا این در صورتی که ما اینجا وقف کنیم شیئا. اما اگر وقف نکردین همزه چون در اینجا میبینید که تنوین داره با واو که بعدش آمده، چون از حروف یرملون هست، ما اینجا این همزه را با واو در واقع ادغام میکنیم. شیئا ولا یهتدون. اینها از انتهای حلقه دا میشه، پس مواظب باشید. یهتدون نخوانید یعتدون یا یعتدون یا یهتدون یا یعتدون. یهتدون. این از آیه 170 سوره مبارکه بقره. می رویم به سراغ آیت
171. و مثل الذین و مثل لام با لام وصل میشه الذین و مثل الذین كفروا كفروا كمثل لام با لام در اینجا وصل میشه كمثل الذي ین اینجا نون ساکنه، بعد از نون ساکن عین آمده و عین از حروف حلقی یا از حروف اظهار هست، اظهار میکنین، نون در اینجا ظاهر میکنیم، آشکار میکنین. ینعق بما لا يسمع یا و سین با هم دیگر خوانده میشه يسمع بما لا يسمع الا همزه با لام در اینجا با هم خوانده میشه، وصل میشه الا دعاء در صورتی که ما در اینجا وقف کنیم، اما وقتی وصل میکنیم اینجا خب مد متصل هست، بعد از آن اینجا همزه میبینید که تنوین داره و بعد از تنوین واو آمده و واو از حروف یرملون، حروف ادغام هست، بناهن ادغام میکنین این همزه را با واو میخوانین دعاء او دعاء و نداء اینجا مد متصل هست به اندازه 4 یا 5 حرف یا حرکت طولانی میکنین و اینجا هم همزه هست که تنوین داره و اینجا هم جیم هست که جیم علامت وقف جائزه، اینجا ما وقف میکنیم، استاد میشیم در اینجا و نداء. ولی اگر خواستیم که وصل بکنیم و بگذاریم هم جائزه و اگر خواسته باشین که در اینجا وصل بکنین بعد از تنوین صاد آمده و صاد از حروف اخفا هست، اخفا میکنیم، مثلا میخوانیم و نداء صن صاد با میم و بعد از میم هم که در اینجا تنوین داره، بعد از تنوین با آمده و با از حرف اقلاب هست، حرف اقلاب است، بناهن این تنوین با میم تبدیل میشه، بناهن میخوانیم صم بک صم یک من، چون اینجا تنوین بوده و بعد از تنوین با آمده این تنوین با میم تبدیل شده و اینجا این علامه را میبینید، این میم در واقع این تنوین بوده که به میم تبدیل شده. صم مم بک اینجا با کاف یکی خوانده میشه بکمون اینجا میم هم که میبینید منون تنوین داره و بعد از تنوین هم عین آمده و عین از حروف اظهار هست، اظهار میکنیم تنوین را. بکمون عم عین را با میم یک جا میخوانیم عم یون و بعد از تنوینی که در اینجا میبینید چون یا در اینجا منونه، بعد از این تنوین فا هست و فا از حروف اخفا هست، بنابراین اینجا اخفا میکنیم، مثلا میخوانیم عمیون فهم اینها با میم یک جا خوانده میشه. لا یعقلون عین از حروف حلقی هست و از حلق ادا میشه، از وسط حلق، چنانچه در درس
تجوید به این نکته اشاره کردیم، پس بنابراین این نکته را هم داشته باشید. لا یعقلون. این از آیه 171. می رویم به سراغ آیه 172. یا مد متصل هست. یا ایو این همزه با یا در واقع وصل میشه و یک جا خوانده میشه. ایو گویایی که یا در اینجا دو تا هست. یک یو. ایو یا ایوها اینجا ها با لام وصل میشه. هل ها هم از حروف حلقی هست و از انتهای حلق ادا میشه. یا ایها الذین آمنوا کلو من بعد از نون ساکن تا آمده و تا از حروف اخفا هست. این نون را در اینجا نون ساکن را اخفا میکنیم. من طی تا با یا در اینجا وصل میشه. طیبات ما رزق زا در اینجا با قاف وصل میشه، یک جا خوانده میشه. رزقناکم و همچنین قاف از حروف قطب جد ساکن قرار گرفته در اینجا، این قاف را قلقله میکنیم. رزقناکم وش واو در اینجا با شین یک جا خوانده میشه، وصل میشه. واشکرو لله اینجا نون ساکن بعد از نون ساکن کاف آمده و کاف از حروف اخفا هست، نون ساکن را اخفا میکنیم. بعد از نون ساکن باز هم در اینجا تا آمده، اینجا این نون را هم اخفا میکنیم. کنتم ای همزه را با یا در اینجا وصل میکنین و یای دیگر را هم جدا میخوانیم، یعنی گویایی که دو تا یا هست. ایهو تا با عین در اینجا یک جا خوانده میشه. عین هم از حروف حلقی هست، از وسط حلق ادا میشه. تعبدون این هم از آیه 172 سوره مبارکه بقره. میرویم به سراغ آیه 173. انما این نون را در اینجا میبینید مشدده و وقتی که نون مشدد باشه غنه میشه. انما حرم این را در اینجا این ها با را در اینجا وصل میشه، گویایی که دو تا را هست. یک حرم علیکم لام با یا یک جا خوانده میشه. علیکم این میم در اینجا میبینید که پیش داره یا مضموم یا ضمه داره و با لام در اینجا وصل میشه. علیکم می این میم با یا یک جا خوانده میشه. میتت علیکم المیتت و واو که در اینجا میبینید واو در اینجا با دال وصل میشه. ول نمیخوانین، ول اشتباهه. والدم
این نکته را باید خیلی متوجه باشین که حروف شمسی و حروف قمری را با هم دیگر، حروف قمری و حروف شمسی را با هم تفاوت بگذارین. دال از حروف شمسی هست و وقتی که از حروف شمسی باشه الف لام ساقط میشه. عجیبه، یکی از قرآنیون که خودش را قرآنیون میگه همین آیه را میخواند، یعنی چنان با اشتباه این آیه را میخواند، چون اگر انسان قرآن نخوانده باشه پیش یک استاد و متوجه این نکات نباشه این بسیار مهمه. میخواند ولدمه، میخواند ولدمه، در حالی که ودمه واو با دال در واقع وصل میشه. این الف لام در اینجا ساقط میشه، الف و لامی که در اینجا میبینید ساقط میشه. ودمه ولح مل، چون اینجا خا از حروف قمری هست، از حروف شمسی مثل دال نیست، لام در واقع تلفظ میشه، لام در اینجا استعمال میشه. بناهن نمیشه که بخوانین ولح مخ اشتباهه. ولح مل یعنی میم را با لام وصل میکنه. ولح لح اینجا ها را امروز خواندیم که از حروف حلقی هست و از وسط حلقه دا میشه. ولح ملخین و این نونی که در اینجا میبینید ساکنه، بعد از نون ساکن زا آمده و زا از حروف اخفا هست، این نون را ما اخفا میکنیم. ولحم الخنزیر ولحم الخنزیر و ما مد منفصل هست. و ما اوهل این ها با لام وصل میشه. و ما اوهل به لغیر الله. این غین با یا یک جا خوانده میشه. غیر الله لغیر الله. این سیلی هم که میبینید به معنای اینه که در اینجا وصل کردن بهتر از وقف نمودن است. فمنض این نون با داد در اینجا وصل میشه. فمنض طر این تا با را در اینجا وصل میشه. فمنض طر این تقریبا تا با داد، یعنی تقریبا میشه گفت که مخارج آنها تقریبا با هم دیگر نزدیکه، پس بنابراین باید با این توجه داشت. ان شاء الله در بخش مخرج تا و مخرج ضاد ان شاء الله که توضیح خواهیم داد اگر الله متعال به ما توفیق بده و زنده باشین. فمن طر غیر این هم مثل غیر الله گفتین که غین با یا یک جا خوانده میشه. غیر باغ. بعضی ها این مثلا مثل با لا اینها را اشتباه میخوانند، یعنی به لهجه فارسی میخوانند. مثلا میخونه ب یا مثلا میخونه آ، یا خیلی دهان را باز میکنه یا به شکلی که به هر حال، ولی خیلی یعنی میشه گفت که این حرف چون از حروف مد است که ان شاء الله ما با آن توضیح خواهیم داد، الف ساکن ما قبل فتحه داشته باشه، واو ساکن ما قبل پیش داشته باشه، یا ساکن ما قبل زیر داشته باشه، اینها از حروف مد هست و اینها حروف جوفی میگن، یعنی از خالیگاه دهان، از داخل دهان ادا میشه که ان شاء الله به اینها باز اشاره خواهیم کرد. پس بناهن خیلی دهان را باز کردن اشتباهه. غیر باغ اینجا غین تنوین داره و بعد از تنوین هم واو هست و واو از حروف یرملون هست، حروف ادغام. بناهن غین را با واو داخل میکنین، ادغام میکنیم. غو باغ
غو ولا عاد عاد. اینجا دال میبینید که منون هست، یعنی اینکه تنوین داره و بعد از این تنوین یعنی دو زیری که در اینجا میبینید که فا آمده و فا از حروف اخفا هست، بنابراین اینجا اخفا میکنیم، دال را اخفا میکنیم، تنوینی که در اینجا هست آن را اخفا میکنیم، تنوین را اخفا میکنیم. ولا عاد فلا اینجا مد منفصل هست، فلا اثم اینجا همزه با ثا در اینجا وصل میشه، یک جا خوانده میشه. اثم علیه این خب بسیار تکرار شده، لام با یا یک جا خوانده میشه. علیه جیم هم میدانید که علامت وقف جایزه. از بینندگان عزیز و گرامی میخوام که امروز وقتی هر کدام که تماس میگیرن این نکته را انشاءالله که بیان کنن که جیم علامت وقف چی هست، چون بسیار تکرار میشه در قرآن کریم. اگرچه ما این را در درس تجوید انشاءالله اشاره خواهیم کرد، ولی همین هم اشاره‌ای که بار بار تکرار میشه، امید که بینندگان عزیز و گرامی به این نکته توجه بکنن. جیم، تکرار میکنم، جیم علامت وقف جایز هست، یعنی اگر در اینجا ما استاد بشیم جایزه، اگر استاد بشیم در اینجا جایزه. مثلا بخوانیم غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیه، جایزه. و اگر هم بخوانیم فلا اثم علیه ان الله، این هم جایزه. خب علامت وقف جایزه گفتین، اگر اینجا وقف کنین جایزه، درسته، صحیح هست. اینجا همزه با نون در واقع وصل میشه و غنه هم در نون صورت میگیره، یعنی غنه همان صداییه که ما آن صدا را از بینی خارج میکنیم. ان الله، نون با لام جلاله در اینجا وصل میشه. نالله غفور. در میان غین و قاف هم تفاوت فراوانی هست که انشاءالله ما در جایش با آن اشاره خواهیم کرد و در درس آینده هم مخرج غین را با هم دیگر انشاءالله که تمرین خواهیم نمود. غفور. اینجا را که میبینید رای اول، رای غفور در اینجا میبینید تنوین داره و بعد از این تنوین را آمده، رای دومی آمده و را چنانچه شما میدانید از حروف یرمولونه. حروف یرمولون همان 6 حرفه، یا، را، میم، لام، واو و نون. این 6 حرف از حروف ادغامه. هرگاهی که بعد از نون ساکن و تنوین یکی از اینها بیایه، تنوین و نون ساکن داخل میکنین در حرف ادغام، در حرف یرمولون. اینجا همین قاعده هست. این تنوین را میبینید بعد از این تنوین را آمده و را گفتیم از حروف یرمولونه، یرمولون. غفور، پس بناهن ما را این تنوین را داخل میکنیم در را. غفور رحیم. ها اینجا از وسط حلقه ادا میشه که با آن اشاره کردیم. این از آیه 173 سوره مبارکه بقره. اجازه بدید آیه 174 را با هم دیگر انشاءالله که تلاوت بکنیم. ان الذين یکتمون، اینجا کاف یا با کاف خوانده میشه. یکتمون ما ان بعدش نون ساکن زا آمده و زا از حروف اخفا هست، اخفا میکنیم نون ساکن را در اینجا. این نون ساکن اخفا میشه یعنی پنهان میشه. انزل الله من الكتاب
و یش یا باشین یک جا خوانده میشه. و یشترون به ثمنا. اما اگر خواسته باشین اینجا وقف کنیم و یشترون به ثمنا اینجا ثمنا میخوانیم. و وقتی که در اینجا ما وصل بکنیم بعد از این تنوینی که میبینید قاف آمده و قاف از حروف اخفا هست. این تنوین را در اینجا ما اخفا میکنیم. ثمنا قلیلا اولئک اینجا مد متصل هست. مد متصل متوجه باشید. ما یأکلون اینجا همزه از انتهای حلقه دا میشه. گفتین تارهای صوتی بند میشه. یأکلون فی بطونهم الا النار اینجا لام، این لام با نون وصل میشه. الا النار ولا کاف با لام وصل میشه. یکلمهم میم با لام جلاله وصل میشه. میمی که پیش داره با لام جلاله وصل میشه. ولا یکلمهم الله یوم القیامة میم با لام وصل میشه. مل قیامتی ولا یزک زا با کاف وصل میشه. یک جا خوانده میشه. یزکیهم اینها با میم خوانده میشه. ولهم ها با میم خوانده میشه. عذاب با در اینجا منونه، تنوین داره. بعد از تنوین همزه آمده و همزه از حروف اظهاره. در اینجا تنوین ظاهر میشه، آشکار میشه، واضح خوانده میشه. عذاب علیم. میرویم به سراغ آیه 175 سوره مبارکه بقره. اولئک اینجا مد متصل صورت میگیره. کاف با لام وصل میشه. کالذین اولئک الذین نون در اینجا با شین وصل میشه. نشتروا اولئک الذین اشتروا اینجا واوی که میبینید که مضموم هست یا پیش داره با داد وصل میشه و داد از حروف شمسی هست. پس بنابراین لام در اینجا ساقط میشه. نمیخوانین ول دلالته اشتباهه. ود این واو با داد وصل میشه. اولئک الذین اشتروا الضلالة بالهدى بابا لام وصل میشه. هدى ها از انتهای حلقه دا میشه. هدى والعذاب واو با لام وصل میشه. عذاب بابا لام وصل میشه. میم با غین یک جا خوانده میشه. بالمغفرة والعذاب بالمغفرة اینجا جیم هم علامت وقف جائزه، یعنی وقف کنین درسته. فما اصبرهم
علن لام با نون وصل میشه علن ناری علن ناری علن ناری فما اصبرهم على النار. این هم از آیه 175 میرویم به سراغ آیه 176 سوره مبارکه بقره. ذلك بأن الله همزه در اینجا با نون وصل میشه، یک جا خوانده میشه. نون با لام وصل میشه، یک جا خوانده میشه. بأن الله نون با زایی که میبینید در اینجا وصل میشه. نزل الکتاب. این زای هم که میبینید یک فایده دیگر این که زا از حروفی هست که از وسط دندانهای جلو و رو با هم میچسبه، از وسط آنها ادا میشه و انشاءالله به این مورد هم باز در تجوید در صفات حروف انشاءالله اشاره خواهیم کرد. نزل الكتاب نزل الكتاب بالحق با لام و وصل میشه، یک جا خوانده میشه بالحق. اینجا ح با قاف، ح که از وسط حلقه ادا میشه با قاف میچسبه یا با هم دیگر اینها وصل میشه و با هم یک جا خوانده میشه. حق قلی، یعنی ای که اگر در اینجا وقف کنیم بهتره. مثلا وقتی وقف کنیم چگونه وقف میکنیم؟ چون قاف وقتی وقف کنیم ساکن میشه، پس وقتی ساکن شد از حروف قلقله میشه. وقتی از حروف قلقله شد باید قلقله بکنین قافر. میخوانیم ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق و ان الذين نون در اینجا با خا وصل میشه یا با هم دیگر خوانده میشه. نختلفوا و ان الذين اختلفوا فی الكتاب فا با لام وصل میشه. فی الكتاب لفی شقاق. قاف در اینجا در واقع منون بوده، تنوین داشته، دو تا زیر در اینجا داشته، اما چون که بعد از این تنوین با آمده و با حرف اقلاب هست، اقلاب یعنی تبدیل کردن، بدل کردن یک چیز به چیز دیگر، تبدیل کردن یک چیز به چیز دیگر، بناهن این تنوین به میم تبدیل شده و ما میبینیم که در اینجا میم هم گذاشته شده، یعنی این که در واقع این تنوین بوده و به این میم تبدیل شده. بناهن میخوانیم شقاق بعید. این عین را هم متوجه باشید که از وسط حلقه ادا میشه و ما امروز به آن اشاره کردیم. بعید. این هم از آیه 176 سوره مبارکه بقره که از آیه 170 تا آیه 176 به خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی تلاوت شد. امید است که بینندگان عزیز و گرامی استفاده برده باشند و ان شاء الله که چنین است. اجازه بدید که با همدیگر این آیات را بشنویم و بعد از وقفه‌ای که این آیات را شنیدیم و بعد از وقفه ان شاء الله که در خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی دوباره قرار خواهیم گرفت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عمي فهم لا يعقلون. ما هستیم از ادامه برنامه روخانه قرآن عظیم الشان. بینندگان عزیز و گرامی، امروز ما در مرحله اول پیرامون موضوعی از تجوید صحبت کردیم و
دو حرف از حروفی که آنها مهم بود، مخارج آنها را به خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی عرض نمودیم که ح و عین بود و همچنان درسی از آیات قرآن عظیم الشان از سوره مبارکه بقره از آیه 170 تا آیه 176 تلاوت نمودیم و آنها را خواندیم. امید است که بینندگان عزیز و گرامی هم بیشتر به این آیات توجه داشته باشند، چون از این به بعد ما تماس ها را خواهیم گرفت و بینندگان عزیز و گرامی می توانند که تماس بگیرند و این آیات را تلاوت کنند. اگر به این آیات بیشتر یعنی تلاوت بشه بهتره از این که آیات دیگر را تلاوت بکنین، تا اینکه دیگر بیننده ها حتی کسایی که یاد دارن تا اینکه دیگر بیننده های عزیز هم از شما استفاده بکنن و ما هم از شما استفاده بکنیم. خب اولین تماس را با هم دیگر میشنویم، ببینیم که کدام یکی از بینندگان ما پشت خطن. بله، سلام علیکم بیننده گرامی شبکه وصال حق، برنامه روحانی قرآن کریم، بفرمایید. سلام علیکم، خسته نباشید. سلامت باشین، تشکر از شما خواهر گرامی، بفرمایید. آیسه هستم، اسپانی از ایران. بله بفرمایید خواهر گرامی. میخوام سوره یاسین رو بخونم. بفرمایید. سوره یاسین. بله. بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یاسین والقرآن الحکیم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يعرفون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. صدق الله العظیم. تشکر از شما خواهر گرامی، جزاکم الله خیر. تشکر از شما، ماشاءالله تلاوت شما خوب بود، انشاءالله که الله متعال به تلاوت شما برکت بده. تشکر از شما، جزاکم الله خیر. خدا نگهدار، سلام برسون. سلامت باشین، تشکر از شما. خب بینندگان عزیز و گرامی، بیننده گرامی که پشت خطین یک لحظه منتظر باشند. اگر همین آیات را که ما خواندیم تلاوت کنن خیلی بهتر میشه و کوشش بکنین که اول همین آیات را تلاوت کنین، باز اگر کدام سوره دیگر یا آیه دیگر را تلاوت داشتین ان شاء الله که در خدمت شما خواهیم بود. سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله. تشکر از شما، سلامت باشین. عبدالله سمدغزی. بله بله آقا عبدالله عزیز، خوب هستین؟ سلامت باشین. تشکر از شما، جزاکم الله خیر. تشکر از شما، شما خوبید؟ سلامت شکر میکنم. از خدا ناظرش خواهرای خدا به من داده که دخترها که قشنگ میکنن. اما از این ایرانی‌ها یه جوری که من بلد نیستم که تکلیف بکنم به خدا. الحمدلله الحمدلله. استقبال میکنم ان شاء الله که توی اصلا قرآن بخونید خدا رو خوشحال کنید. سلامت باشین، تشکر از شما. دعا بکنین الله متعال همه ما را اهل قرآن بکنه. تشکر از شما، جزاکم الله خیر. سلامت باشین. تشکر از شما. ان شاء الله. تشکر از شما، تشکر، جزاکم الله خیر. تشکر از شما. خب بیننده بعدی را میشنویم. تشکر از شما عبدالله عزیز و از محبت شما. سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. بله سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر گرامی بفرمایید از کجا در تماس شدین و نام مبارک شما؟ بلال هستم از آلمان. بله آقا بلال عزیز، بفرمایید. گفتم سوره بقره رو میخواستم بخونم، از کدام آیه میتونه آدم بخونه؟ بله از آیه 170 تا آیه 173 تا اخیر آیه 173 شما میتونید تلاوت کنین. بفرمایید. 170. بله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم.
بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كونوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحیم. صدق الله العظیم. جزاکم الله خیر. تشکر از شما برادر گرامی آقا بلال عزیز. ماشاءالله تلاوت شما خوب بود. تشکر از شما. تشکر از برنامه خوبتان. خدا سلامت باشین. تشکر از شما. ولی برادر گرامی در یک نکته اگر توجه بکنین، قالوا بل نتبعوا، اینجا شما مد کشیدید، درسته در اینجا مد هست چون واو مدی هست و قبل از او چرا که واو ساکن هست و قبل از او هم حرفی که آمده مضموم هست پیش داره، اما مد اصلی یا مد طبیعیه با آن اندازه‌ای که مدی که شما مد کشیدین تقریبا به اندازه 2 حرف یا نزدیک به 3 حرف یا 3 حرکت مد کشیدین. کوشش بکنین که بیشتر از 1 حرکت یا 1 حرف بیشتر مد نکشین. قالوا بل اینقدر از این زیادتر نشه. خب تماس دیگر رو میشنویم. بله سلام علیکم بیننده گرامی بفرمایید. سلام علیکم استاد. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خواهر گرامی بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. جزاکم الله خیر. تشکر از شما خواهر گرامی. تشکر از شما. ماشاءالله تلاوت شما خوب بود. تشکر از شما. فقط در یک نکته اگر خواهر گرامی توجه داشته باشین، در ما یأکلون، چون ما گفتیم که وقتی اینجا همزه هست و همزه از انتهای حلق ادا میشه و ما گفتیم که وقتی که ما همزه را ادا میکنین تارهای صوتی با هم بند میشه. شما احساس میکنین وقتی که بگین احساس میکنین که تارهای صوتی بند میشه. خب بیننده دیگر را میشنویم. بله سلام علیکم بیننده گرامی بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. زهرا موحد هستم از کابل. تشکر از شما خواهر گرامی خانم موحد بفرمایید.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم عليه. صدق الله العظيم. جزاكم الله خیر، جزاكم الله خیر. ماشاءالله ماشاءالله. الله متعال به شما توفیق بیشتر بده و پروردگار متعال از شما قبول بکنه. ماشاءالله تلاوت شما زیبا بود. تشکر از شما. خب تماس بعدی رو میشنویم. بله سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. سلام علیکم بیننده گرامی، سلامت باشین. تشکر از شما، بفرمایید. از کجا باید بخونم استاد؟ شما اگر از آیه 170 تا اخیر آیه 173 بخوانید بسیار خوب میشه. بفرمایید. باش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء إلا برادر گرامی إلا بما لا يسمع إلا دعاء بما لا يسمع إلا دعاء ونداء ونداء نون زیر داره برادر گرامی. نداء نداء ونداء. بله درست. بفرمایید ادامه بده. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. جزاكم الله خیر. تشکر از شما برادر گرامی. ماشاءالله ماشاءالله زیبا بود. تشکر از شما. سلامت باشین. تشکر از شما. تشکر. جزاكم الله خیر. خب بیننده بعدی رو میشنویم. بله سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. شاهان سلیمانیو. نعم. السلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله.
چاوان لسلمانیو. فارسی می توانین صحبت کنین؟ بفرمایید خواهر گرامی تلاوت کنین. من چون کردی نمیفهمم، بفرمایید تلاوت بکنین. من لسلمانیو تلفونكم فارسی نازم اتوانم بخيرم. نعم من آية 170. خب گویایی که بیننده گرامی ما خب نمیفهمم حالا عربی، خب یک نکته را عربی گفتن بعدا نفهمیدم که چی گفتن. خب تماس دیگر رو میشنویم. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم بیننده گرامی بفرمایید. سلام علیکم بیننده گرامی بفرمایید. بیننده گرامی بفرمایید. بله بفرمایید. میخواستم تلاوت کنم. از کجا تلاوت کنم؟ بله از آیه 174 تا آیه 176 سوره مبارکه بقره. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. جزاكم الله خیر. تشکر از شما خواهر گرامی. ماشاءالله زیبا بود. تشکر از شما. تشکر. استاد میشه که برای ما بگویی که تکرار برنامه چو است؟ تکرار برنامه خواهر گرامی شما اگر در فیسبوک در اینترنت دسترسی داشته باشین میتونین در اونجا ببینین. 3 وقت یعنی در هفته تکرار میشه. درست است. خداحافظ. تشکر از برنامه. تشکر از شما. جزاکم الله خیر. ان شاء الله که در پایین صفحه ان شاء الله که برادر گرامی آقا احمد عزیز آدرس فیسبوک را می نویسند. بینندگان گرامی میتونن که در اونجا باز اعلانات را یا مواقعی که برنامه پخش میشه غیر از اینکه به صورت زنده پخش میشه 3 بار دیگر تکرار برنامه پخش میشه. میتونن که در اون 3 بار اگر در این بار نتوانستن 3 بار دیگه ببینن. خب جزاکم الله خیر. آقا احمد عزیز تشکر از شما که پخش کردید. خب تماس دیگر رو. بله سلام علیکم بیننده گرامی بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بیننده گرامی اگر لطف کنین صدای تلویزیون رو ببندین و صدای ما را از طریق تلفن داشته باشین. من از تاجیکستان زنگ میزنم. بله عبدالصمد. ماشاءالله. میخواین تلاوت بکنین؟ بارک الله. بله بسیار خوب. از آیه 170 تا آیه 174 بفرمایید تلاوت کنین. 170. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا ولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحیم. جزاكم الله خيرا. صدق الله العظیم. تشکر از شما برادر گرامی. جزاكم الله خیر. تشکر از شما. تشکر از برنامه‌های خوبتان. سلامت باشین. تشکر از شما. تشکر. ماشاءالله تلاوت شما خوب بود. و بیننده گرامی فقط در یک نکته را برادر گرامی آقا عبدالصمد عزیز داشته باشین. بما لا يسمع الا دعاء و نداء. شما استاد کردین گفتین نداء، این اشتباهه. وقتی استاد میکنیم وقف میکنیم بگیم و نداء نداء. این نکته را داشته باشین. جزاکم الله خیر. خب بیننده دیگر رو میشنویم. بله سلام علیکم. بیننده گرامی بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. من ابراهیم هستم از تاجیکستان. بله بفرمایید ابراهیم جان. میخوان تلاوت کنین؟ میخوان برسیم. بله این روزه رو کنم. خیلی خوبه خیلی خوبه. بفرمایید میشنویم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ابراهیم جان تماس تو قطع شد. اگر دوباره باز انشاءالله که تماس بگیرین انشاءالله که تماس ابراهیم جان را خواهیم شنید و تشکری میکنم. جزاکم الله خیر. امید که دوباره انشاءالله شما رو با خود داشته باشین و این آیات را تلاوت بکنین. خب بینندگان عزیز و گرامی میتونن که تماس بگیرن همین آیات را از آیه 170 تا آیه 176 تلاوت بکنن و انشاءالله که دیگر بینندگان عزیز و گرامی هم میتونن که از تلاوت های ایشان استفاده بکنن. و در مورد برادران و خواهرایی که تا حالا تماس گرفتن بعضی از نکات را از بعضی از برادران و خواهران اشاره کردم و انشاءالله که مشکلات اینقدر جدی نبود، فقط بعضی از نکات را اشاره کردم و بعضی از نکات را انشاءالله به طور متداول وقتی که ما قواعد تجوید را بخوانیم با آن اشاره خواهیم کرد. خب تماس را میشنویم. بله سلام علیکم. بیننده گرامی بفرمایید. سلام علیکم. بیننده گرامی بفرمایید. الو سلام علیکم. خسته نباشید. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. تشکر. سلامت باشین. بفرمایید بیننده گرامی. میخواستم بخونم. بفرمایید میشنویم. بسیار خوب. بسیار خوب. آقا موحد عزیز اگر از آیه 174 شروع بکنین از ان الذين يكتمون ما انزل الله الی آخر بخونین بهتره. باز هم اگر علاقه دارین که از اول بخونین از اول بخونین. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة
فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب بیننده گرامی آمن بالله. بیننده گرامی، برادر گرامی، درس ما فقط تا لفی شقاق بعید بود. تشکر از شما، جزاکم الله خیر. ماشاءالله، تلاوت شما خوب بود، تشکر از شما. و اگر آقا احمد عزیز یک بار لطف کنن مونیتور یک بار نشان بدن که باز یک نکته را اشاره بکنم، اگرچه در روزهای گذشته هم به این نکته اشاره کردم. ببینین بینندگان عزیز و گرامی، وقتی میگین آیه 174، این آیه 174 میشه، یعنی از ان الذین یکتمون شروع میشه. وقتی میگین آیه 174 شما اخیر آیه رو ببینین. اول آیه، این آیه 175 میشه، یعنی ان اولئک الذین اشتروا الضلاله بالهدی، این آیه 175 میشه. آیه 174 این آیه قبله، یعنی شما هر آیه‌ای که میخواین بگین، مثلا میگین آیه 173، شما آیه 173 ای آخر میبینین، از اول اینجا شروع میکنین، یعنی آیه 173 اینجا میشه، نه این آیه. جزاکم الله خیر. این نکته را بینندگان عزیز و گرامی داشته باشند. خب تماس بعدی رو میشنویم. بله، سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. بیننده گرامی بفرمایید. خب گویایی که بیننده گرامی ما از طریق تلویزیون صدا رو میشنون، برای از اونها به اندکی تاخیر میرسه. بیننده بعدی رو میشنویم. بله، سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خب تماسشان قطع شد. بیننده بعدی. بله، سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته، بفرمایید. برادر یک پیشنهاد داشتم، داره با همه تلاوت هم نمیشید گو ترجمه شده. بسیار خوب، ان شاء الله که به این مورد توجه خواهد شد ان شاء الله. سلامت باشین. تشکر از شما، تشکر. بیننده بعدی رو میشنویم. بله، سلام علیکم. خب بیننده بعدی. بله، سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. بیننده گرامی بفرمایید. بیننده عزیز بفرمایید. خب بله، سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. من ابراهیم هستم. بله ابراهیم جان، خوب شد که تماس دوباره رخ شد و وصل شد. بفرما. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. و اذا قیل لهم اتبعوا ما انزل الله فلنتبع ما ألقينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذين ينطقون بما لا يسمعون إلا دعاء ونداء يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. صدق الله العظيم. جزاک الله خیر. جزاک الله خیر ابراهیم جان، ماشاءالله تلاوت تو بسیار خوب بود، ماشاءالله. تشکر از برنامه. سلامت باشید، تشکر از شما.
خب تشکری میکنم از آقای ابراهیم عزیز و خوشحالم که دوباره تماس آقای ابراهیم عزیز رخ شد و وصل گردید که توانستیم صدای رو بشنویم و ماشاءالله تلاوت بسیار خوب بود. الله سبحانه و تعالی در تلاوتش برکت بده. خب بیننده بعدی رو میشنویم. بله سلام علیکم بیننده گرامی بفرمایید. بله سلام خسته نباشید. علیکم السلام و رحمت الله. تشکر از شما خواهر گرامی بفرمایید. از کدوم آیه باید بخونم؟ زهره هستم از اصفهان. بله خواهر گرامی از آیه 173 اگر شما شروع بکنین، چون آقای ابراهیم عزیز تا آیه 172 خواند، از آیه 103 شروع بکنین شما تا آیه 100 اخیر آیه 174 بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. انما حرم عليكم الميتة والدم واللحم الخنزير وما أحل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلى النار ولا يكلمهم خواهر گرامی إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب عليم. جزاكم الله خیر. تشکر از شما. تشکر از شما. ماشاءالله تلاوت شما خوب بود. الله متعال برکت بده در تلاوت شما. تشکر. تشکر از شما. خب بیننده بعدی رو میشنویم. بله سلام علیکم. بیننده گرامی بفرمایید. بله سلام علیکم بیننده گرامی بفرمایید. بله سلام. علیکم السلام و رحمت الله بفرمایید. مریم هستم از افغانستان. بله بفرمایید خواهر گرامی میخواین تلاوت بکنین؟ میخوام قرائت کنم. بسیار خوب بفرمایید تلاوت کنین میشنوی. قرآن شریف پیش منی به تصویر نشان میده. بسیار خوب به تصویر نشان میدن از اولئک الذین اشتروا الضلاله بالهدی بخوانین. شما اعوذ بالله شروع بکنین ان شاء الله برای شما صفحه هم نشان داده میشه. شروع کنین. باشه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بفرمایید. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. جزاک الله خیر. تشکر از شما خواهر گرامی. تشکر ماشاءالله تلاوت شما خوب بود و فقط یک نکته را توجه داشته باشین. والعذاب بالمغفرة. تشکر از شما ماشاءالله. تشکر از شما. خب تماس بعدی رو میشنویم. تشکری میکنم از خواهر گرامی. بله سلام علیکم بیننده گرامی بفرمایید. بیننده گرامی بفرمایید. بیننده عزیز بفرمایید. خب اگر تماس دیگر را وصل بکنن. بله سلام علیکم بیننده عزیز بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله بفرمایید خواهر گرامی. السلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله بفرمایید. سوره قل هو الله. سوره قل هو الله احد میخواین تلاوت کنین؟ بله. بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تشکر از شما، ماشاءالله، تشکر از شما، تشکر. تشکر از شما. خب بیننده بعدی رو میشنویم. بله سلام علیکم بیننده عزیز، بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله. تشکر. برادر گرامی میخواین تلاوت بکنین؟ برادر عزیز هستین با ما؟ برادر عزیز؟ خب تماسشون قطع شد. بله سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. زکریا ناری هستم از ایران. بله آقا زکریای عزیز بفرمایید، میخواین تلاوت بکنین؟ رکوع آخر سوره القیامه. رکوع آخر سوره مبارکه قیامه. خیلی خوب. درس امروز تلاوت نمی‌کنین؟ نه ببخشید، رکوع آخر سوره القیامه. بسیار خوب. بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. آقا زکریای عزیز، آقا زکریای عزیز، اخیر این آیات را مد نکنین، یعنی در اینجا طولانی نکنین، چون اینجا مد نیست که طولانی بکنین. فقط مثلا فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى، خیلی طولانی نکنین. بفرمایید ادامه بده. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم. تشکر از شما آقا زکریای عزیز، تشکر از شما، ماشاءالله، تشکر. فقط همین نکته رو باز هم صدای ما رو میتونید از طریق تلویزیون بشنوین آقا زکریای عزیز. همین نکته رو باز هم شما و هم دیگر بیننده ها متوجه باشن. اینجایی که شما مد میکشیدین اینجا طولانی میکردین، اینجا مد نداره. اگرچه در بعضی ها میدیدید که مد هست. مثلا آقا احمد عزیز یک بار دیگه نشان بدین همین تصویری که بینندگان عزیز بیشتر توجه بکنن. مثلا شما در اونجا ببینید والانثى، مثلا آیه 39 سوره مبارکه قیامه والانثى، درسته در اونجا مد هست، مد منفصله، اما در صورتی که ما خواسته باشین وقف بکنین مد ساقط میشه، اما اگر خواسته باشین وصل کنیم مد هست. مثلا میخوانین فجعل منه الزوجين الذكر والانثى أليس ذلك، اما وقتی که خواسته باشین وقف کنین میگین فجعل منه الزوجين الذكر والانثى. جزاكم الله خیر. این نکته ان شاء الله آقا زکریای عزیز متوجه باشن. خب بیننده بعدی رو میشنویم. بله سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت. تشکر از شما بیننده عزیز و برادر گرامی، بفرمایید. بفرمایید از کجا میخواین تلاوت کنین؟ از سوره 170. بسیار خوب، بفرمایید. از آیه 170 تا 173، یعنی تا اخیر آیه 173 بفرمایید.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا في آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذين لم يحيطوا بما يسمعون إلا دعاء ونداء صم وهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم تعبدون. صدق الله العظیم. جزاکم الله خیر. تشکر از شما برادر گرامی. تشکر از شما. تشکر. برادر فاتح. بفرمایید. برادر فاتح. بفرمایید. ما شروع باش متوجه نشدم. بسیار خوب. علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید. سوره میخوانم. هر جایی که دل شما میخوای بخوانین. اگر از سوره بقره میخوانین یا کدام جای دیگری؟ بسیار خوب. سوره فاتحه، سوره الحمد. بفرمایید. تلاوت کنید. تلاوت کنید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یوم الدین. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آفرین آفرین. ماشاءالله. سن تو چند هست؟ یعنی چند ساله هستی؟ 6 ساله. 6 ساله. ماشاءالله ماشاءالله. خداوند متعال با عمرت برکت بده. اکر میخوانم. خیلی خوب. باشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. من میخوام سوره والشمس را تلاوت کنم. بفرمایید. سوره والشمس. بفرمایید. میشنویم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والنفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله نعم فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظیم. تشکر از شما. تشکر. جزاکم الله خیر. تشکر از شما. ماشاءالله. تلاوت شما خوب بود. فقط دو نکته اشاره میکنن که انشاءالله بعد از این که تماس شما قطع بشه انشاءالله اشاره میکنم از طریق تلویزیون بشنوید. خب نکته اولی که و نفس و ما سواها و نفس نخوانین و نفس و ما سواها یک فکذبوه کاف با ذال یک جا خوانده میشه فکذبوه. این دو نکته را انشاءالله که متوجه باشین دیگه. ماشاءالله تلاوت شما خوب بود. ماشاءالله ماشاءالله. الله متعال برکت بده در تلاوت شما. خب تلاوت بعدی را از بیننده دیگر میشنویم. بله سلام علیکم. بیننده گرامی بفرمایید. سلام. علیکم السلام و رحمت الله. فرشته هستم از ایران.
بله بفرمایید خواهر گرامی، میخواین تلاوت بکنین؟ یه سوال داشتم در مورد برنامه. بفرمایید. میخواستم بفهمم حروف شمسی و قمری کدوم هست؟ لطفا در مورد بسیار خوب، بسیار خوب، بسیار خوب. تشکر از شما. از برنامه متشکرم. سلامت باشین. تشکر از شما خواهر گرامی. تشکر. خب تشکری میکنم از شما خواهر گرامی. بیننده بعدی رو میشنویم. بله سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. سلام. علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید برادر گرامی. سلامت باشین. میخوام درس روز رو تلاوت کنم اگر اجازه. بفرمایید درس روز را تلاوت بکنین. از کدام آیه؟ سوره بقره بود مثل شما قرآن دیدم. بله سوره بقره هست. اگر کمی بلندتر صحبت بکنین از آیه 170 تا 173، یعنی تا اخیر 173 تلاوت کنین. بفرمایید. بله؟ ها بسیار خوب. بسیار خوب. صفحه هست، شما اعوذ بالله بکنین ان شاء الله شروع کنین. هست از آیه 173 انما حرم علیکم المیتة شروع بکنین. بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحيم إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما بیننده گرامی اگر کمی نزدیکتر بگیرین تلفن یا موبایل هر چی که دست شما هست که کمی قوی تر باشه صدا شما. بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحيم إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باق ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم. جزاکم الله خیر. تشکر از شما برادر گرامی. تشکر از شما. ماشاءالله. سلامت باشین. تشکر از شما. خب بیننده بعدی را میشنویم. بله سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. بیننده گرامی بفرمایید. بله سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. علیکم السلام. تشکر از شما. بفرمایید. بفرمایید بیننده گرامی. شما سوره عمه بخونید. بسیار خوب، بسیار خوب. میشنوید. علیکم السلام. بخون دو عمه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار
معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وحاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيه صدق الله العظیم. جزاک الله خیر، جزاک الله خیر، ماشاءالله. میشه بگی از کجا تماس گرفتی؟ بله؟ بله هستی؟ یکم اجازه میدی؟ چند ساله هستی؟ میخواستم بپرسم چند ساله هستی و از کجا در تماس شدی؟ 12 ساله. 12 ساله، ماشاءالله. از کجا در تماس شدین؟ بندر پست. بسیار خوب، بسیار خوب، ماشاءالله، ماشاءالله. خداوند برکت بده. تلاوت بسیار خوب بود. از بندر پست. ماشاءالله، ماشاءالله، خیلی خوبه. تشکر از شما. کدام گفتنی دیگری دارین؟ بله. بفرمایید. خب صدا تلویزیون میشه ببندین؟ خب بیننده گرامی ما تشکر از شما، تشکر از شما، تشکر. ماشاءالله تلاوت شما بسیار خوب بود. الله متعال سبحانه و تعالی به تلاوت شما برکت بده و ماشاءالله تشکر از شما. خب بیننده بعدی را میشنویم، آخرین بیننده. بله سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. علیکم السلام. بفرمایید برادر گرامی. خواستی؟ تشکر از شما، سلامت باشین. تشکر. اینجا؟ تشکر از شما، بفرمایید. برنامه چیست؟ برنامه روحانی قرآن کریم هست. بفرمایید. میخوام تلاوت کنم. بفرمایید. از کجا میخواین تلاوت کنین؟ در تلویزیون پخش میشه. از کدام آیه میخواین تلاوت کنین؟ از آیه 174 تا آیه 176 تلاوت کنین. بفرمایید. سوره بقره. سوره چی؟ سوره بقره. سوره بقره؟ بله بله. از آیه چند؟ از آیه 174. بیننده گرامی صدای تلویزیون رو ببندین، با ما از طریق تلفن صحبت بکنین. انشالله. بفرمایید. 174. بله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. تشکر از شما، تشکر. جزاکم الله خیر. تشکر از شما. تشکر، جزاکم الله خیر. تشکر از شما برادر گرامی. خب آخرین تماس بود، دیگه تماس گرفته نمیتوانیم. اما نسبت به سوالی که خواهر گرامی خانم فرشته از ایران سوال کردن در مورد لام شمسیه و لام قمریه که ما گفتیم که این لام شمسی هست یا این لام قمری هست یا از حروف شمسی یا از حروف قمری هست. ببینید شما در قرآن کریم یا در زبان عربی 14 حرف هست که بعد از آن اگر قبل از آن لام بیایه لام تلفظ میشه، به این میگن حروف قمری. اما در 14 حرف دیگر لام تلفظ نمیشه. 14 حرف این طرف، 14 حرف این طرف، یعنی حرف به سر لامه.
که لام در 14 حرف تلفظ میشه، در 14 حرف دیگه نمیشه. در اون 14 حرفی که تلفظ نمیشه، او حرفی که حرف شمسی میگین، او حرف مشدد خوانده میشه، یعنی تشدید خوانده میشه. مثل و شمس، مثلا مثل که شین از حروف شمسیه هست، مثلا نمیخوانین ول شمس، لام تلفظ نمیکنین، و شمس، و شمس، شین هم مشدده. که فکر میکنم در این برنامه جای نباشه که هر 14 حرف را هم از حروف شمسی هم از حروف قمری اشاره بکنیم. فقط چند تا از این اشاره میکنم که انشاءالله باز در برنامه ما این را به صورت تفصیل انشاءالله که به آن خواهیم پرداخت. از حروف شمسی مثلا تا، مثلا ثا، مثلا دال، مثلا زا، زال، حتی را، سین، شین، اینها از حروف شمسیه، از حروف شمسیه. یعنی که اگر الف لام به اولش بیایه، لام در اونجا تلفظ نمیشه. مثل و شمس، مثلا مثل الدنیا، مثلا و ثواب مثلا. و از حروف قمری میتونین مثلا الف بگیرین، با بگیرین، جیم بگیرین، ها بگیرین، خا بگیرین، عین بگیرین، غین بگیرین. اینا کلا حروف قمریه. یعنی که اگر الف لام در اولش بیایه، اون لام تلفظ میشه، لام ساکن تلفظ میشه. این از حروف شمسی و حروف قمری. و همچنین بینندگان عزیز و گرامی، آقا احمد عزیز زحمت کشیدن، اونجا صفحه فیسبوک رو هم معرفی کردن. میتونین که بینندگان عزیز و گرامی در اونجا در صفحه فیسبوک حتی پیشنهادات خود بدن و حتی اعلان برنامه ها و احیانا بعضی از مسائلی که ارتباط به برنامه داره در اونجا ان الله پخش خواهد شد که امیدواریم بینندگان عزیز و گرامی که در فیسبوک و در اینترنت دسترسی دارن از این صفحه هم استفاده بکنن. و در ضمن میخوایم یک کار خانگی به تمام بینندگان عزیز که فعلا ما را میبینن بدهم و این کار خانگی ان شاء الله که برای دین و دنیای شما مفید خواهد بود. و آن این که هر کدام از من و شما حداقل 2 نفر را در برنامه بعد تشویق بکنین که برنامه را ببینن، هر کدام. البته این به صورت اجبار نیست، ولی دوست دارم که بینندگان عزیز به این گونه باشن، یعنی همچنان که برنامه را گوش میکنن از این خیر مستفید میشن، دیگران هم تشویق کنین که از این خیر مستفید بشن. این بهترین خدمت است، این بهترین خدمته که شما به یک دوست خود، به یک برادر خود، به یک خواهر خود بکنین که او برادر او خواهر شما قرآن یاد بگیره. از این خیر دیگه چی بزرگتر باشه؟ پس بناهن کار خانگی تک تک از بینندگان ما، چی از برادر، چی خواهر، چی خرد، چی بزرگ، این است که در برنامه بعدی، در داخل این هفته، در این هفته حداقل 2 نفر را تشویق بکنن یا 2 نفر را متوجه بکنن که همچون برنامه در شبکه وصال حق هست و این برنامه را تعقیب بکنن. جزاکم الله خیر. دیگه از این بیشتر وقت شما بینندگان عزیز و گرامی را نمیگیرم. امید است که الله متعال سبحانه و تعالی زندگی من و شما را با قرآن داشته باشد و من و شما را همیشه با قرآن داشته باشد. و تشکری میکنم از آقا احمد عزیز در اتاق فرمان، کارگردان عزیز که زحمت میکشن. الله متعال به ایشان هم جزای خیر بده و برای همه من و شما الله متعال سبحانه و تعالی رحمت و مغفرت را الله متعال فرود آورد. تا برنامه بعدی همه شما را به الله پاک بی همتا میسپارم. الله سبحانه و تعالی